اینی که میگن واردات لوازم آرایشی چند میلیارد دلار است در کشور، این راسته یا نه؟ من تحقیق نکردم. شما هم گمان نمی کنم خیلی تحقیق کرده باشید. میگن که پنجره ها رو باز کنید. این جناب در تبریک عید یه شعری از شاعر ایرانی خونده بود که پنجره ها رو بگشایید. بنده گفتم بله، پنجره ها رو بگشایید که ما بیاییم تو. ما رو از در بیرون کردید، پنجره ها رو باز کنید که ما بتونیم راحت بیاییم داخل. ما مظلومیم اما قوی هستیم، مثل مولامون امیرالمؤمنین. امیرالمؤمنین مظلوم ترین بود اما قوی ترین بود.